تیتر اول امشب: دونالد ترامپ مرکز توجه جمهوری خواهان در کنفرانس اقدام سیاسی محافظه‌کاران. چطور رئیس جمهوری جنجالی سابق آمریکا چهره حزب جمهوری خواه را دگرگون می‌کند؟ تصاویر زنده را می‌بینید از اورلاندو در فلوریدا. دونالد ترامپ تا ساعتی دیگر همینجا سخنرانی خواهد کرد. نماینده اسرائیل در سازمان ملل گفته هر گونه اقدام خشونت‌آمیز ایران با بهای سنگینی روبرو خواهد شد. وزیر دفاع اسرائیل هم گفته بر اساس برآوردهای اولیه ایران مظنون اصلی حمله به کشتی باری اسرائیلی در دریای عمان است. و چطور سیب گاززده دیگران را میبلعد؟ خرید بی انتهای رقبا و شرکت‌های فناوری توسط اپل. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. سومین و آخرین روز از نشست سالانه محافظه‌کاران سیپک همین حالا در اورلاندو فلوریدا در جریانه. همه نگاه‌ها متوجه دونالد ترامپ که قراره تا ساعتی دیگه سخنرانی کنه. دیروز در همین کنفرانس مایک پومپئو وزیر خارجه سابق آمریکا از دستاوردهای سیاسی دولت ترامپ دفاع کرد و گفت بازگشت دولت بایدن به دلجویی از ایران فاجعه‌ای برای آمریکا و منطقه است. بایدن میگه آمریکا برگشته. به چی برگشته؟ به دادن پول نقد به آیت الله ها تا با اون موشک بسازن و ما رو تهدید کنن؟ مایک پومپئو بود وزیر خارجه سابق آمریکا. همونطور که گفتم ترامپ هم تا ساعتی دیگر در همین مراسم سخنرانی میکنه. این اولین سخنرانی عمومی ترامپ بعد از ترک کاخ سفید. پیش بینی میشه که احتمال داره ترامپ در این سخنرانی آمادگی خودش رو برای شرکت در انتخابات ریاست جمهوری 2024 اعلام کنه. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران کنفرانس سیپک و خبرهای دیگر رو دنبال میکنیم. پیش از همه بریم سراغ همکارم آرش علایی در ساختمان کنگره در واشنگتن دی سی. آرش، در این 2 روز و خورده‌ای چه گذشت و امروز چه قرار اتفاق بیفته؟ دیروز آقای مایک پومپئو وزیر خارجه سابق آمریکا در سیپک صحبت کرد. اولش که اومد روی صحنه رو به جمعیت کرد و گفتش که کی قاسم سلیمانی رو یادش هست و بعد گفتش که الله روحش رو بیامرزه، از وقتی که مرده دیگه واسه آمریکایی‌ها دردسر ایجاد نکرده. جمعیت خندیدن، مقداری بعضی هم دست زدن، ولی بخش بزرگی از صحبت‌های آقای پومپئو در سیپک راجع به سیاست خارجی در مورد ایران بود و در مورد بازگشت دولت بایدن به برجام بود. غیر از ایشون آقای دان جونیور پسر بزرگ دونالد ترامپ هم صحبت کرد. دموکرات‌ها و استبلیشمنت در واقع بدنه اصلی محافظه‌کاران و جمهوری خواهان رو تحت حمله شدید قرار داده. گفت اینا تقریبا شبیه همن. گفت باید محافظه‌کاران سعی کنند که تغییرات زیادی رو در کرسی‌های مجلس نمایندگان و سنا به وجود بیارند. دوست دختر آقای دان جونیور کیمبرلی که فایل هم صحبت کرد، اون هم سعی کرد که بگه که ما در واقع جمهوری خواهان و محافظه‌کاران همه پشت سر دونالد ترامپ هستن. همونجوری که شما گفتید ایده هایی در مورد اینکه رئیس جمهوری سابق آمریکا قراره در سال 2024 دوباره برای ریاست جمهوری نامزد بشه و واشنگتن پست هم امروز یک گزارشی نوشته در مورد سخنرانی آقای ترامپ و اینکه الان در حزب جمهوری خواه بعضیا حتی میرن به مارالاگو، مقر ایشون در واقع هتل ایشون در فلوریدا، و از ایشون حمایت سیاسی میخوان برای اینکه در انتخابات بعدی جمهوری خواهان که در سال 2022 برگزار میشه شرکت کنند. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگار ما در ساختمان کنگره در واشنگتن دی سی. موضوع رو بیشتر بررسی خواهیم کرد. همراه هستیم با امین سوفیامر، کارشناس روابط بین‌المللی از بلومینگتون در ایندیانا، و آرش آرامش حقوقدان، کارشناس امنیت ملی از واشنگتن. آقای آرامش، با شما شروع می‌کنم. خیلی ها گمان می‌کردند که با خروج آقای ترامپ از کاخ سفید دوران او هم تمام خواهد شد، ولی به نظر نمیاد که چنین اتفاقی دست کم در سیپک داره میفته. خب دوران ایشون در سیاست خارجه و داخلی ایالات متحده تموم شده. به همونطوری که هر رئیس جمهور جدیدی که میاد بسیاری از با کارهایی که میکنه میراث جدید خودش رو میخواد به جای بگذارد. اما حزب جمهوری خواه که اون حزب جمهوری خواه نیست، حزب ترامپ هست. به خصوص در خاستگاه اجتماعی حزب، موقعی که شما در انتخابات های مقدماتی باید علیه هم حزبی ها شرکت بکنید، ببینید که
اون بافت عامه‌گرانه یا عوام زده و از اون طرف اون بافت شدیداً طرفدار آقای ترامپ مذهبی تر و نه صرفاً اون بافت جمهوری خواه طرفدار مالیات کمتر، طیف جمهوری خواه طرفدار صنعت، طرفدار تبادلات و مراودات و تجارت، نه اون طیف جمهوری خواه شهرهای بزرگ هم نه، اون طیف جمهوری خواهی که عملاً پیاده نظام آقای ترامپ بودن، معمولاً قشر کمتر تحصیل کرده طبقه غیر شهری هستند و از یک ضریب مستقیمی هم بین مذهبی بودن و بین ارزم بزرگ شما بودن غیر شهری بودن اونها و طرفداری اونها از آقای ترامپ هست. عملاً حزب حدوداً 35% 40% که اونها تشکیل میدن دست اونها هست. این خب یک اقلیتی است بسیار بسیار مهم و بدون داشتن همچین اقلیتی که عملاً در بعضی موقع‌ها یک اکثریت غیر مطلق رو تشکیل میده، موقعی چند کاندید شما دارید در یک انتخابات مقدماتی، حالا چه در سطح رئیس جمهوری چه در سطح مجلس نمایندگان یا سنا، این به عنوان یک برگ برنده خیلی مهمی است. به خاطر همین الان بله حزب آقای ترامپ هست و متاسفانه به نظر من روزای خیلی خوبی رو هم حزب جمهوری خواه به عنوان یک حزب ملی در پیش نداره، به خاطر اینکه خیلی سخت است با همچین ایدئولوژی توانستن آوردن یک خیمه بزرگ سیاسی که افراد مختلف از طیف‌های مختلف رو زیر خودش پوشش بده. همچنان که آقای آرامش صحبت می‌کرد تصاویر زنده کنفرانس سیپک رو هم در سمت راست تصویر می‌دیدید. آقای سوفیامر، به نظر میاد که بخشی از بدنه سنتی جمهوری‌خواه هم نمیتونه تصمیم نهایی رو بگیره. مثلا آقای میچ مک‌کانل اول گفته بودش که همچنان راه باز هست حتی برای در واقع محاکمه آقای ترامپ در دادگاه‌های فدرال، ولی در عین حال دیروز دوباره مثلا با فاکس نیوز صحبت کرده و گفته که اگر آقای ترامپ بخواد نامزد حزب بشه ازش حمایت می‌کنه. یعنی به نظر میاد که یک موضع مشخصی جمهوری‌خواه ندارن. همینطوره. ببینید بعد از اینکه آقای ترامپ از رفتن به کاخ سفید باز ماند، اون دارای یه ویژگی منفی شد، منفی نه به معنای ارزش گذاری بلکه به معنای عدم کامیابی، بدین معنا که آقای ترامپ بعد از انتخابات تبدیل شده به شخصیتی که یک اجماع حد اکثری در جبهه مخالف به وجود میاره و در جبهه درونی شکاف به وجود میاره. این تقریبا یک نسخه برای شکست و اگر حزب جمهوری خواه به این مسئله توجه نکنه تقریبا میشه پیش بینی کرد تمام انتخابات آتی رو خواهد باخت. اما اگر که حزب جمهوری خواه بتونه به یه توافق با آقای ترامپ برسه که اونو قانع بکنه که به اصطلاح عمر سیاسی ترامپ به پایان رسیده ولی ارزش‌ها و باورهایی که ترامپ به اصطلاح نمایندگی می‌کرده امکان بسیج حد اکثری رو در میان جبهه خودی و جمهوری خواهان چه سنتیش و چه طرفدار ترامپ داره، اون موقع حزب جمهوری خواه میتونه از این شبه بحران کنونی بیرون بیاد. اما اگر که جمهوری خواه نتونه این اختلافات درونیش رو حل بکنه، متاسفانه ما شاهد این خواهیم بود که ما حتی دموکراسی آمریکا به خطر میافته، چون که یکی از ویژگی‌های دموکراسی تفکیک قواست و اینکه رقابت شانه به شانه دو حزب قدرتمنده که هیچ حزبی نتونه به اصطلاح تفوق و چیرگی مطلقی بیابه. و اگر که این اتفاق بیفته متاسفانه حزب دموکرات که به طور سنتی ادعا می‌کرده به دنبال منافع افراد اقلیت هاست و یا افراد فقیره و یا کارگرانه، ولی الان شده نماینده به اصطلاح کمپانی‌های بزرگ، کسانی که منافعی در به اصطلاح ترید یا داد و ستد جهانی بدون حد و مرز هستند، حتی به قیمت از میان رفتن منافع آمریکا. و همین خاطر ما میتونیم با یک بحران جدی در آمریکا مواجه باشیم، اما هنوز فرصت هست، بیش از 3 سال فرصت هست که حزب جمهوری خواه بخواد خودش رو بازسازی کنه. امین سوفیامر و آرش آرامش، ممنونم از هر دوی شما آقایون. دوباره تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از اورلاندو فلوریدا، جایی که کنفرانس سالانه محافظه‌کاران در جریان هست. انتظار داریم تا ساعتی دیگر دونالد جی ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا هم صحبت بکنه. این کنفرانس به شدت تحت شعاع سخنرانی او قرار گرفته. جمهوری‌خواهان همه یک صدا نیستن، همونطور که مهمانان برنامه هم اشاره کردند. بخشی از بدنه اصلی جمهوری‌خواهان از آقای ترامپ حمایت می‌کنند و بخش دیگری معتقدند که حزب باید تغییر موضع بده و نامزدی دیگر برای انتخابات 2024
ایالات متحده آمریکا معرفی بکنه. همه نگاه ها به آقای ترامپ هست. بعد ببینیم تا ساعتی دیگر وقتی صحبت میکنه اشاره خواهد کرد که برای انتخابات 2024 قصد نامزد شدن داره یا نه. خب از آمریکا بریم به اسرائیل. بنی گانتز وزیر دفاع اسرائیل گفته بر اساس برآوردهای اولیه ایران مظنون اصلی حمله به کشتی باری اسرائیلی در نزدیکی دریای عمان. امروز نماینده دائم اسرائیل در سازمان ملل هم در توییتی نوشته ایران به تحریک اسرائیل ادامه میده. او تهدید کرده که ایران برای هر گونه اقدام خشونت‌آمیز علیه اسرائیل بهای سنگینی پرداخت میکنه. روز جمعه کشتی هلیوس ری بر اثر انفجار آسیب دید. اشکان صفایی همکارم از اورشلیم با ماست. اشکان، چه میگن مقامات اسرائیلی؟ یکم به نظر داره حرفا آرام آرام تندتر میشه تا از روز قبل. بله خب به نظر میاد حرفها داره تندتر میشه. بنی گانتز گفتی که دیشب در مصاحبه‌ای که با کانال 11 تلویزیون اسرائیل داشت گفت برآورد اولیه خود اون نشون میده که در واقع ایران مسئول این حمله بوده. گفت که نزدیک بودن این اتفاق به آبهای ایران این برآورد رو تقویت میکنه. گفت ایران به دنبال این هست که در واقع حکومت ایران به دنبال این هست که به زیرساخت‌ها به شهروندان اسرائیلی آسیب برسونه، هرچند که در نهایت گفت باید در واقع به صورت عمیق‌تر بررسی بشه تا دلیل این انفجارها معلوم بشه. از اون طرف به گفته‌های سفیر کنونی اسرائیل در ایالات متحده و سازمان ملل اشاره کردی. سفیر سابق اسرائیل در سازمان ملل دنی دنون هم پیش از او در واقع هشدار داده بود که ایران بهای سنگینی بابت این موضوع پرداخت خواهد کرد. کانال 11 تلویزیون اسرائیل در یک گزارشی گفته که مقامات اسرائیلی این اقدام رو که در واقع هدف قرار دادن یک هدف غیر نظامی بوده، عبور از خط قرمز میدونن و مقامات نظامی اسرائیل خواهان این هستن که این کشور در واقع به یک هدف ایرانی در واقع حمله بکنه و به اون اینطور واکنش نشون بده. کشتی هم در حال حاضر در دبی پهلو گرفته و قرار هست که در واقع یک تیم امنیتی اسرائیل که به اونجا اعزام شدن از فردا شروع بکنن بررسی این رو که دلیل این حادثه چی بوده و چطور به وجود اومده. اشکان صفایی خبرنگار ما در اورشلیم، ممنونم از تو. دیروز سازمان غذا و داروی آمریکا FDA بالاخره به واکسن جانسون اند جانسون چراغ سبز نشون داد و تاییدش کرد. بر اساس آمار CDC یا همون مرکز کنترل و پیشگیری بیماری‌ها در آمریکا تا امروز نزدیک به 50 میلیون آمریکایی حداقل دوز اول و نزدیک به 24 میلیون نفر دوز دوم واکسن کرونا رو دریافت کردند. اضافه شدن واکسن جانسون اند جانسون به 2 واکسن فایزر و مدرنا میتونه به روند واکسینه کردن سرعت خیلی بیشتری بده. این سومین واکسن تایید شده در آمریکاست و یه فرقایی با دوتای قبلی داره. برخلاف فایزر بایونتک و مدرنا، تزریق فقط 1 دوز این واکسن کافیه که مزیت بزرگی به حساب میاد. دوز دوم فایزر باید در فاصله 3 هفته و مدرنا در فاصله 4 هفته از تزریق اول انجام بشه که دردسرهای خودش رو داره. اما تک دوز بودن واکسن جانسون اند جانسون کار واکسینه کردن مردم مخصوصاً در مناطق دورافتاده رو بسیار راحت‌تر میکنه. اثرگذاری واکسن فایزر بایونتک 95% و واکسن مدرنا 94% اعلام شده. در حالی که آزمایش‌های جانسون اند جانسون در آمریکا، آفریقای جنوبی و برزیل نشون داده که واکسنش حدود 85% در جلوگیری از بروز نوع حاد بیماری موفق بوده. در آفریقا و برزیل که انواع جهش یافته شیوع بیشتری دارن، واکسن جانسون اند جانسون اثرگذاری کمتری نشون داده و در کل 66% کارایی داشته. فایزر و مدرنا در بهار و تابستان گذشته آزمایش شدن. آزمایش جانسون اند جانسون چند ماه دیرتر بود. 2 هفته بعد از تزریق این واکسن ایمنی بدن بالا میره و تا 4 هفته بعد از تزریق به ایمنی کامل میرسه. این در حالیه که در مورد واکسن های مدرنا و فایزر ایمنی کامل تا 2 هفته بعد از تزریق دوز دوم به دست میاد. واکسن فایزر رو فقط میشه تا 5 روز در دمای -80 تا -60 درجه نگهداری کرد و بعد از یخزدایی هم در عرض 6 ساعت باید تزریق انجام بشه. در ضمن واکسن خیلی هم نباید تکون بخوره و مخلوط بشه. نگهداری از مدرنا یه خورده راحت‌تر از فایزره ولی اون رو هم باید در دمای -20 درجه نگه داشت. اما واکسن جانسون اند جانسون رو میشه در دمای عادی یخچال نگهداری کرد. تا امروز نزدیک به 4 میلیون دوز این واکسن در آمریکا آماده پخش شده. با این حساب احتمالاً از هفته دیگه واکسن جانسون اند جانسون هم وارد میدون مبارزه با ویروس کرونا میشه.
دکتر ماهان غفاری، محقق همه‌گیرشناسی و تکامل ویروس از دانشگاه آکسفورد از همین شهر با ماست. آقای غفاری، به نظر خبر خوبی میاد از این نظر که دست کم یک بار بزنید این واکسن رو کافی است، میتونه شرایط رو بسیار تغییر بده برای خیلی از کشورها، اینطور نیست؟ 100% همینطور هست. امید اصلی برای واکسن جانسون اند جانسون هم در واقع همین بود که میتونه خیلی از نظر لوجستیکی کمک بکنه. اشارات کاملی داشتید نسبت به مزایای نگهداری این واکسن. من البته این رو هم اضافه بکنم که تکنولوژی جانسون اند جانسون عملاً به همین جهت مشابه هست با واکسن آکسفورد آسترازنیکا و حتی تا نوعی واکسن اسپوتنیک وی، چون از آدنوویروس در واقع ویروس سرماخوردگی مشخصا آدنوویروس 26 استفاده میکنه که دوز اول واکسن اسپوتنیک وی هم در واقع همین آدنوویروس 26 هست. استفاده میکنه که نیازی عملاً به نگهداری در دمای فوق سرد رو نداره و بسیار هم پایدار هست. من البته باید این اشاره رو بکنم، همیشه من تاکید دارم مقایسه بین واکسن ها از بابت کارهای هنوز کمی ظرافت تکنیکی داره. چیزی که واقعا میتونیم با قطعیت مقایسه کنیم این هستش که همگی این واکسن هایی که تا کنون در واقع FDA تایید کرده و یا نهادهای سازمان غذایی دولت آمریکا به این گونه هستن که از بستری بیماری در واقع در بیمارستان فوتشون جلوگیری میکنن. همگی 100% کارایی دارن و اینجا اشاره کردید در بستری علائم حاد بیماری 85% بعد از 28 روز و 49 روز بعد از در واقع گرفتن واکسن 100% افراد علائم حاد درشون بروز نکرده. بسیار پیشرفت خوبی هست، چون کوواکس هم در واقع 500 میلیون دوز از این واکسن رو خریداری کرده که وقتی که سازمان بهداشتی جهانی تاییدش بکنه میتونه عملاً به شتاب زیادی بده به واکسیناسیون جهانی. دکتر ماهان غفاری از آکسفورد، ممنونم از شما. وبسایت اداره تنظیم بازار انرژی ترکیه گزارش منتشر کرده که نشون میده واردات گاز ترکیه از ایران در سال 2020 31% نسبت به سال 2019 کمتر شده. ترکیه این افت واردات از ایران رو با واردات گاز از آذربایجان، روسیه، آمریکا و قطر جبران کرده. ترکیه از سال 2019 خرید نفت از ایران و از سال 2018 خرید برق از ایران رو متوقف کرده. سارا بخشوری، مدیر مؤسسه بین‌المللی انرژی SVB از واشنگتن دی سی همراه ماست. خانم بخشوری، به نظر شما دلیل این کاهش واردات گاز از ایران بیشتر سیاسی بوده یا اقتصادی؟ همونطور که خودتون اشاره کردین، واردات گاز روسیه افزایش پیدا کرده. در سال 2020 تقریبا 1 میلیارد متر مکعب افزایش پیدا کرده واردات گاز روسیه و بیشترین واردات گاز روسیه افزایشش از روسیه بوده، الجزیره و از آذربایجان. در واقع میشه گفت که بیشترین سهم بازار ترکیه دست روسیه هست. اما از طرفی صادرات گاز ایران به روسیه به ترکیه به شدت تقریبا کاهش پیدا کرده، خیلی میشه گفت کم هست. دلیلش هم سیاسی که میشه گفت تحریم ها هست، هم عوامل تکنیکی هست. به این معنی که ایران با این که جزو بزرگترین تولید کنندگان گاز تو دنیا هست، اما به دلیل مصرف خیلی زیادی که در داخل داره ظرفیت صادراتی زیادی رو نداره. یعنی مخصوصا در ماهایی که مثل ماهای سرد یا ماهای گرم که مصرف انرژی توی ایران افزایش پیدا میکنه، در واقع ظرفیت صادراتی ایران خیلی خیلی کاهش پیدا میکنه. ممنونم از شما. سارا بخشوری، مدیر مؤسسه بین‌المللی انرژی SVB از واشنگتن دی سی همراه ما. شرکت اپل که خیلی از شما احتمالاً یکی از محصولاتش رو دارید یا دست کم با اون آشنایید، از چند سال پیش داره انبوهی از شرکت‌های دیگر رو میخره. در 6 سال گذشته اپل بیش از 100 شرکت رو خریده، یعنی تقریباً هر 3-4 هفته یک شرکت. اپل در 3 ماهه آخر سال میلادی گذشته بیش از 100 میلیارد دلار درآمد داشته. این یعنی بیشترین درآمد 3 ماهه در طول تاریخ 45 ساله این شرکت. 2 تا از شرکت‌های ناماشنایی که اپل در این سالها خریداری کرده، بیتس الکترونیکس که هدفون درست میکنه و شیزم که نرم افزار پیدا کردن موسیقیه. اپل تقریباً داره همه چی میخره، از شرکت‌های هوش مصنوعی گرفته تا شرکت‌های تولید خودروهای بدون راننده. البته خود اپل هم الان مدت هاست که داره روی خودروهای بدون راننده کار میکنه. بعضی‌ها میگن آدم‌ها اصولاً 2 دستن، یا اندرویدیان یا iOSی. ولی در همین 1-2 سال اخیر اپل تقریباً بقیه رقباش رو که از سیستم عامل اندروید استفاده میکنن گوشه رینگ گیر انداخته. یه نگاهی به این نمودار بندازید. این تعداد آیفون هایی که اپل توی این سالها فروخته.
البته این بلعیدن شرکت‌های کوچکتر مخالفان زیادی هم داره. منتقدان میگن این روند باعث میشه که این کمپانی‌های بزرگ نه فقط کنترل بازار رو در دست خودشون نگه دارن، بلکه نفوذشون در سیاست به خصوص در کشورهای مثل آمریکا هم بیشتر میشه و اینجوری فرهنگ و حتی سبک زندگی ما رو هم با توجه به منافع خودشون تغییر میدن. پروفسور دانیل لاکال، کارشناس ارشد اقتصاد، به تیتر اول گفت که خرید شرکت‌های کوچک توسط کمپانی‌های بزرگ خیلی هم موضوع عجیبی نیست. در بازار این کاملا طبیعی و نرماله. وقتی شما موقعیت و توان مالی یک کمپانی مثل اپل رو نگاه می‌کنید و تاریخچه اپل در خرید شرکت‌های دیگر رو می‌بینید، متوجه میشید این کاملا طبیعیه. در ضمن نباید فراموش کرد در دوره‌ای که ما زندگی می‌کنیم و با توجه به بحران اقتصادی ناشی از شیوع کرونا در همه جای دنیا، کمپانی‌هایی که عملکرد خوب و قابل قبولی دارن و پول زیادی در اختیارشونه، فرصت مناسبی پیدا کردن تا بتونن شرکت‌های دیگر رو بخرن و سرمایه خودشون رو افزایش بدن. به این ترتیب و با این خریدهای جدید هم حضور بین‌المللی خودشون رو گسترش میدن و همین که همزمان ارزش کمپانیشون رو بالا میبرن. خب قبل از خداحافظی یک خبر ورزشی هم داریم. داستان پرحاشیه انتخاب فدراسیون فوتبال ایران بالاخره امروز تموم شد و شهاب الدین عزیزی خادم با 49 رأی رئیس فدراسیون شد. این در حالی که علی کریمی که با شعار فوتبال پاک در این انتخابات شرکت کرده بود، در دور اول فقط 9 رأی آورد. کریمی در اعتراض و زمانی که داشت سالن اجلاس سران رو ترک می‌کرد گفت باید با تأخیر روز مهندس رو به تمام مهندسان تبریک بگم. گفته شده اشاره کریمی کنایه‌ای به مهندسی شدن این انتخابات بوده. همکارم رضا محدث از تحریریه ورزشی ایران اینترنشنال با ماست. رضا، داستان مهندسی شدن انتخابات چیه؟ اول بگم که آقای علی نژاد در پاسخ به علی کریمی گفته بوده که حتما علی کریمی با من نبوده چون من پزشکم، مهندس نیستم. تکلیفمون مشخص شد. اما باید ببینیم که مهندسی فرد دقیقاً به چی میگیم. ما 32 تا رئیس هیئت فوتبال داریم در استان‌ها، به علاوه 38 تا باشگاه که اجازه رأی دادن دارن و چند نفر دیگه، طبیعتا مجموعاً میکنه 87 رأی. باید ببینیم که مهندسی منظورمون چیه. آقای حیدر بهاروند، سرپرست فدراسیون فوتبال، یکی از اساتید بزرگ لابیگریه که از آقای عزیزی خادم هم، شهاب الدین عزیزی خادم هم حمایت میکنه. ایشون بدون اینکه هیچ مشکلی داشته باشه دیشب شب برگزاری انتخابات در هتل محل اقامت با رئیسان هیئت‌های فوتبال استان‌ها بود، اونجا رفت با همشون خوشوبش که با همه خوشوبش. اگر بخوایم بگیم که خب علی کریمی برای چی انتخاب نشده، چون اهل لابی نبوده، اهل زدوبند نبوده. اگر می‌خواست انتخاب بشه باید میرفت تک تک این رؤسای هیئت فوتبال رو دمشون رو میده، آقا به من رأی بده، تو رو خدا تو به من رأی بده، من فلان کار می‌کنم، من این امتیاز رو به شما میدم، این امتیاز میدم. طبیعتاً اگر از قبل از انتخابات هم نگاه می‌کردیم، علی کریمی طبق انتظارات نباید رفت. باید منتظر یه معجزه می بودیم که علی کریمی بیاد فوتبال پاکش رو اونجوری که دلش میخواد اداره کنه. در این صورت الان وقتی نگاه میکنیم هیچ اتفاق خاصی نیفته. اون چیزی که پیش بینی میشد عزیزی خادم بیاد با کیومرث هاشمی یا مصطفی آجرلو بکشه دور دوم، یا اینکه خودش مستقیما در همون دور اول برنده بشه. بنابراین وقتی نگاه بکنیم مهندسی انتخابات باید ببینیم دقیقاً معنیش چیه. اگر لابیگری رو بگیم، بعد لابیگری بسیار شده، حیدر بهاروند استادشه و بر اساس همون پشتوانه همون بالاخره برای کمک کرد و انتخاب کرد آقای عزیزی خادم رو برای 4 سال سبکان هدایت فدراسیونی که وضع مالی خرابی داره. یکم در مورد پیشینه این آقای عزیزی خادم عرض کنم خدمتتون که عضو سابق هیئت رئیسه فدراسیون فوتبال بوده زمان کفاشن. اگر بخوایم نگاه بکنیم یه چهره اقتصادی صنعتیه و خیلی‌ها معتقدن که زمان زمان محمود احمدی نژاد اومده. بله، زمان محمود احمدی نژاد دوران مدیریتش شروع شد، اما سال 96 در کارزار انتخاباتی حسن روحانی یکی از ساختمان‌هایی که مالکیتش رو داشت به کمپین تبلیغاتی آقای روحانی داد برای تبلیغات. بنابراین هم میتونیم بگیم احمدی نژادی یه موقعی درستی یک نیم چرخش مناسبی انجام داده، گرایش پیدا کرده به سمت آقای روحانی. انتخابات سال 95 فرد خاطره خوبی نداره، اون به خاطر اینکه 10 سال سابقه مدیریت نداشت، به خاطر اون باعث شدش که خیلی بی سر و صدا کنار بکشه، با این وعده که آقای تاج بهش گفته بود که تو بکش کنار، من تو رو به عنوان نایب رئیس انتخاب میکنم. آقای تاج رئیس فدراسیون شد، ایشون رو انتخاب نکرد، اونجا بازی رو، ولی امروز ورق برای او برگشت و رئیس فدراسیون فوتبال شد. ممنونم از تو رضا محدث، همکارم اینجا در استودیو با ما.
این رو هم اشاره بکنم که همونطور که پیشتر در ابتدای برنامه بهتون گفتم قراره تا حدود 3 ساعت دیگه دونالد ترامپ رئیس جمهوری پیشین آمریکا در کنفرانس محافظه‌کاران موسوم به سیپک سخنرانی بکنه. به محض که سخنرانی او شروع بشه بدون شک در بخش‌های بعدی خبر در ایران اینترنشنال اون رو هم پوشش خواهیم داد و طبیعتاً فردا هم در برنامه تیتر اول مفصل به صحبت‌های او خواهیم پرداخت. همه نگاه‌های جمهوری‌خواهان به او هست که آیا برای انتخابات 2024 خودش رو نامزد خواهد کرد یا نه. اما فعلا میرسیم به پایان تیتر اول امشب. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب با زیرنویس فارسی هم ببینید. تا برنامه بعدی، بدرود.